این نفران برای ویدیو با قربانعلی عبداللویف، اوازخانی شناخته توجیک در منزل زیستی او در شهر دوشنبه جمع آمدند. هنرمند شناخته روز 11 ینور در سن 57 سالگی درگذشت. صد افسوس که قربانعلی نو به شست کمالات نزدیک بود و اکنون وای وقت و فرصت داشت که باز بسیار چکامه ها، بسیار ترانه های روحنواز برای فرح و شادی مردم، برای اخلاق مردم یعنی که ترانم کند. بسیار خصلت نازک داشت، بسیار آرام بود و ما همچون استاد احترامش میکردیم و بسیار سفرها کردیم با استاد و فکر میکنم امروز تمام مردم تاجستان غم دارد. نزدیکان و هنرمندان و دوستان قربانعلی عبداللویف میگویند او با سرودهای پراحساس و ماندگار همیشه در دل مخلصانش زنده خواهد ماند. استاد بازار از امریکا آمده بود. بار اول در تالار اتفاق نویسنده ها شب ایجادی بازار که دایر شد و در همینجا همان سرودی از خاک وطن در دل من گوری پدر ماند. قربانعلی با تمام احساس و تمام وجودش چنان ترنم کرد که نه اینکه مؤلف بلکه تمام تالار گریستن و من وقتی مشاهده میکردم استاد بازار از آغاز سرود تا به انجام اشکش را باز داشته نمیتوانست. فرزندی پدر در فسیدر در دل من مان، در دل من مان، مادر چون مزاری لبی جر در دل من مان، در دل من مان. پس از ساعت 9 صبح تربت عبداللویف را برای خاکسپاری به زادگاهش محله گلریز شهر وحدت بردند. مراسم ویدا با این هنرمند با شرکت زیادی همکاران و دوستان و نزدیکانش برگزار شد. واقعا امروز دنیا فضای موسیقی تاجیک یک تلفات بزرگی را به میان آورد. پیوندانش گفتند قربانعلی عبداللویف نیت داشت که امسال به سفر حج رود. حج میرم، گفتن که بچه اوچه جان گفتم حج میرم، بس شما را با خدا حج شما را هم قبول کنه. اوچه جان گفتم ما اومدم با شما را روی میکنم. سبب مرگ هنرمند اعلام نشده است، اما گفته پیوندان او بیش از 2 ماه اخیر بیمار بود و در بیمارخانه سیرویتی دوشنبه طبابت میگرفت. این معلومات نیز نشر شده است که وی 2 هفته اخیر زیر دستگاه نفسی صنعی طبابت میگرفت. قشلاقه که من چشمم مست تو باشد، دوشنبه، لیلا، سنما، اولین عشقم تو بودی و چهره خیال از ترانه‌های معروف هنرمند هستند. سال قبل بعضی از رسانه‌ها خبر دادند که قربانعلی عبداللویف ترک اوازخوانی کرده است، هرچند در یوتیوب پیوسته ترانه‌خوانی‌های او در احاطه پیوندان پخش می‌شد. خواب بودم در سری زانوی وقت، عمر چون خوابی پریشان رفت. خواب بودم در سری زانوی وقت، عمر چون خوابی پریشان رفت. زندگی با چشمی گریان